بشر تو اواخر دهه 70 میلادی یه سفینه ای رو فرستاد به اعماق کیهان برای اینکه هم یه سری کشفیاتی اون دور رو انجام بده و هم صدای ما رو به موجودات دیگه دنیا اگه وجود دارن برسونه. این سفینه که اسمش وویجر 1 بود الان مدت هاست که از منظومه شمسی خارج شده و با سرعت 61500 کیلومتر بر ساعت داره کیهان رو میشکافه و میره جلو. به این عدده دقت کنید چون در ادامه مهم میشه. 61500 کیلومتر بر ساعت. توی آلمان یه سری اتوبانا هست که سرعت آزاده، یعنی ملت میتونن با هر سرعتی که خواستن برن. اونجا ماشینا تا 350 تا 370 تا رو پر میکنن. خب توی همچین سرعتایی هم ما روحمون از بدنمون جدا میشه. حالا نزدیکترین سامانه خورشیدی به منظومه شمسی ما اسمش آلفا قنطورسه و نزدیکترین ستاره بعد از خورشید به ما پروکسیما قنطورسه که توی این منظومه قرار داره. این ستاره از ما 4 سال نوری فاصله داره. خب احتمالا میدونید که سال نوری برای اندازه‌گیری زمان نیست، بلکه اندازه مکانی رو به ما میگه، یعنی مقدار مسافتی که نور در طول 1 سال طی میکنه. سرعت نور چقدره؟ در هر ثانیه 300,000 کیلومتر. خب حالا خودتون ببینید که این ستاره چقدر از ما دوره. یعنی نور 4 سال باید تو راه باشه تا بهش برسه. یه محاسبه سردستی که انجام بدیم، این وویجر 1 با سرعت 61500 کیلومتر بر ساعت به نظرتون چقدر طول میکشه تا به اون ستاره نزدیکه برسه؟ زحمت نکشید من بهتون میگم، یه چیزی حدود 80,000 سال. تازه این نزدیکترین ستاره به ماست که توی کهکشان خودمون قرار داره. توی همین کهکشان خودمون میلیاردها ستاره دیگه وجود دارن که فاصله شون از ما نسبت به این بیشتره. تازه این فقط کهکشان ماست. توی ابرخوشه لانیاکیا که تازگی‌ها کشف شده، صدها میلیارد کهکشان مثل راه شیری وجود دارن که توی هر کدومشون صدها میلیارد از این ستاره ها با همین فاصله ها کنار هم قرار گرفته. همین فاصله های کوچولو موچولویی که الان راجبش داریم حرف میزنیم. همین 2 کلامی که الان صحبت کردم و آمارایی که دادم احتمالا مغزتون خون آورده. حالا اگه از این خونریزی مغزی خوشتون اومده، ادامه این ویدیو رو با من همراه باشید. به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. اینجا کوانتا ویژن. خیلی خوش اومدین. همونطور که دیدین توی این ویدیو میخوایم راجع به اندازه ها صحبت کنیم و راجع به عقل سلیم و چالش هایی که توی فهم ما به عنوان انسان مدرن از دنیای اطرافمون به وجود اومده. اگه اینجور ویدیوها رو دوست دارین و تا حالا کانال رو دنبال نکردین، لطفاً سابسکرایب رو بزنین، زنگوله بغلش رو هم فعال کنین که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. ضمناً منتظر کامنت های سازندتون و لایک های دلگرم کنندتون هم هستم. خب احتمالاً راجع به سیاه‌چاله ها زیاد شنیدین، مخصوصاً توی سینما و رسانه ها. فیلمایی مثل اینترستلار و امثالش راجع به این پدیده های مرموز کیهانی خیلی صحبت کردن. اینکه در نزدیکی گرانش یه سیاه‌چاله زمان کند میگذره، یا اینکه سیاه‌چاله چگالترین جسم ممکنه. یعنی شما هر جسمی رو بتونین فشرده کنین تا جایی فشرده میشه که تبدیل به سیاه‌چاله بشه. بزرگترین سیاه‌چاله‌ای که بشر تا الان کشف کرده همین چند سال پیش پیدا شد. توی یک اختروش بزرگی به اسم TON 618 قرار داره و جرمش برابر با 66 میلیارد برابر جرم خورشید. فکرشو بکنید، خود خورشید میلیاردها برابر بزرگتر از کل کره زمین ماست. اون سیاه‌چاله چی میتونه باشه؟ ما اصلاً با عقل سلیممون نباید دنبال درکش باشیم. راجع
به نقطه آبی کمرنگ شاید شنیده باشین. ناسا یه فضاپیمایی رو فرستاد به نزدیکی‌های زحل برای اینکه حلقه‌های این سیاره فوق‌العاده زیبا رو بررسی کنه. فضاپیمایی به اسم کاسینی که داستان دراماتیک و خیلی جذابی داره. کاسینی بعد از رسیدن به حلقه‌های زحل طبق برنامه‌ریزی که شده بود برگشت رو به زمین، عکس آخرش رو گرفت و بعد سقوط کرد توی حلقه‌های زحل و همونجا نابود شد. عکسی که به زمین مخابره شد یکی از معروفترین و عجیبترین لحظات تاریخ بشر رو رقم زد. اسم این عکس هست نقطه آبی کمرنگ. توی این عکس داخل گرد و غباری از حلقه‌های زحل یه نقطه کوچولوی آبی اون ته پیداست که به گفته آقای کارل سیگن دانشمند معروف تمام دنیای ما، گذشتمون، آیندمون، همه آشناهامون، دوست و رفیقامون، همه انسانهایی که تا الان زندگی کردن، تمام دایناسورها، موجودات دیگه‌ای که از اول به وجود اومدن، آتشفشانها و خلاصه همه چیزی که توی درک ما جا میگیره خلاصه میشه تو همین نقطه آبی کمرنگ. بنابراین ما درک و فهممون رو نباید خیلی جدی بگیریم، بلکه باید سعی کنیم با تغییر سیمکشی گسترشش بدیم. همونطور که میبینین ما دیگه نمیتونیم به عقل سلیممون اکتفا کنیم واسه فهمیدن اندازه ها، چه برسه به فرمول ها و روابط، و تازه بعدش میرسیم به نظریه هایی مثل نسبیت، مثل کوانتوم. اگه دوست دارین اونا رو با جزئیات دنبال کنین، این ویدیو که مربوط به پلیلیست فیزیک مدرن هست رو بهتون پیشنهاد میکنم. فیزیکدانا اوایل قرن 20 متوجه شدن که با دانسته های قبلیشون نمیتونن مفاهیمی مثل نسبیت و کوانتوم رو درک کنن. در نتیجه فهمیدن که باید سیمکشی های مغزشون رو عوض کنن. همونطور که توی نسبیت ما از سرعت سرسام آور نور صحبت میکنیم، یعنی 3×10⁸ متر بر ثانیه، توی کوانتوم از یه عدد بسیار بسیار کوچیکی حرف میزنیم به اسم ثابت پلانک که یه 0.26 تا 0 و بعد اعشارهای بعدیش. ما فکر میکنیم فقط عددهای بزرگ و نجومی برامون قابل درک نیستن، ولی این کوچیکا غیر قابل درک ترن. یعنی ما از هر طرف که بخوایم بریم توی درک جهان اطرافمون، با ذهنی که با پدیده های اطرافش فرگشت پیدا کرده به بنبست میخوریم. واسه همینه که من میگم اینجا دیکتاتوری علم حاکمه و هر چیزی که مادر طبیعت بگه رو ما باید گوش بدیم بدون اینکه چرا توش بیاریم. اصلا چرا سوال غلطیه. ما فقط باید بپرسیم چگونه تا بتونیم اسرار رو کشف رمز کنیم. اگه به اینجور مباحث و خونریزی های مغزی علاقه دارین، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنین و زنگولش رو هم بزنین. ضمناً منتظر کامنت های سازندتون هم هستم.